سلام دوستان عزیزم، امیدوارم که عالی باشید. به کانال آشپزی دلچسب خوش اومدین. امروز میخوایم یه صبحانه جذاب کافه‌ای درست کنیم که مناسب روزای تعطیله که دوست دارین یه صبحانه متفاوت درست کنید. مطمئنم که عاشق طعمش میشید. بریم با هم ببینیم. موادی که برای یک ظرف املت پنیری لازم داریم شامل فلفل دلمه‌ای رنگی هست که من از هر 3 رنگ استفاده می‌کنم و مقدارش حدود 1/4 یک فلفل دلمه‌ای هست. نصف سوسیس که من از سوسیس مرغ استفاده می‌کنم ولی شما از هر نوع سوسیسی که دوست دارید میتونید استفاده کنید. پیاز کوچیک 1 عدد، 2 عدد تخم مرغ، نمک و فلفل به میزان لازم و پنیر پیتزا به میزان لازم که مقدارش بستگی به اندازه تابتون داره. برای شروع پیاز، سوسیس و فلفل دلمه‌ای ها رو نگینی خورد می‌کنیم. من الان سوسیس، پیاز و فلفل دلمه‌ای ها رو نگینی خورد کردم. بریم سراغ گاز که تفتشون بدیم. مقدار کمی روغن در تابه میریزیم و اجازه میدیم که داغ بشه. بعد پیاز رو اضافه می‌کنیم و تفت میدیم. پیاز که به این حد رسید و کمی طلایی شد، فلفل دلمه‌ای رو بهش اضافه می‌کنیم. مقدار فلفل دلمه‌ای سلیقه‌ای هست و شما میتونید هر مقدار که دوست دارید اضافه کنید. فلفل دلمه‌ای رو که کمی تفت دادیم، سوسیس خرد شده رو هم اضافه می‌کنیم. همه مواد رو با هم تفت میدیم. مقداری نمک و فلفل سیاه اضافه می کنیم. موادو که یه مقدار با هم تفت دادیم شعله رو خاموش می کنیم و فعلا میذاریمش کنار. توی یه تابه دیگه 1 قاشق غذاخوری روغن می ریزیم و با براش روغن رو پخش می کنیم. تابه رو که چرب کردیم حرارت رو روشن می کنیم و اجازه میدیم که داغ بشه. کف تابه رو با یه لایه پنیر پیتزا کاملا می پوشونیم. اجازه میدیم با شعله ملایم پنیر آب بشه. توی این مرحله میتونید از شعله پخش کن هم استفاده کنید که حرارت یک نواخت باشه. حالا 2 تا تخم مرغ رو هم میزنیم تا از لختگی در بیاد و نمک و فلفل سیاه رو بهش اضافه میکنیم. پنیر پیتزا که کاملا آب شد، تخم مرغ رو بهش اضافه میکنیم. تابه رو تکون میدیم تا تخم مرغ روی سطح پنیر پیتزا کاملا پخش بشه. اجازه میدیم با شعله ملایم تخم مرغ تا حدودی ببنده. تخم مرغ که کمی سفت شد، یه طرفش رو از موادی که آماده کرده بودیم میریزیم. تا تخم مرغ کامل نبسته و شل هست مواد رو اضافه میکنیم که به تخم مرغ بچسبه و موقع خوردن نریزه. وقتی تخم مرغ کاملا بست، یه سمتش رو مثل تصویر برمیگردونیم. همینطور که در تصویر مشاهده می کنید هر 2 سمت املت خوشمزمون کاملا خوش رنگ شده و آماده است. من املت رو توی ظرف سرو قرار دادم و با سس و جعفری ساتوری تزیین می کنم. این املت بی نهایت خوشمزه و خوش عطره. نوش جونتون. امیدوارم شما هم این املت خوشمزه رو آماده کنید و در کنار عزیزانتون از خوردنش لذت ببرید.
دوستان عزیزم ممنون از همراهیتون. لطفاً اگر این ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید، کانالم رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید که اگر ویدیوی جدید گذاشتم با خبر بشید.